هم دوستان وقتتون بخیر. با جلسه چهارم از دوره مقدماتی ترید در خدمتتون هستیم و این جلسه مربوط به کندل شناسیه. خب بریم ببینیم اصلا داستان کندل چیه. این عکسی که دارین میبینید، تصویری که دارین میبینید، عکس کندل های ماست، یا به رنگ قرمز یا به رنگ سبز. کندل های ما تشکیل شدن از یک بدنه و یک دوم. این قسمت باریک دومشه، شادوشه، سایشه، حالا اسمهای مختلف داره. تشکیل شده از یک بدنه و یک شادو. به زبان خیلی ساده این شکل کندل میتونه متفاوت باشه، سایز متفاوت، میتونه اون قسمت شادوش دومش بزرگتر باشه، میتونه اصلا کلا به صورت همون جوری شادو باشه و وسط مثلا یا یک قسمت باریکی بدنه داشته باشه، بدنش خیلی کوچیک باشه، که اینا هر کدوم اسمای مختلف دارن، شرایطهای مختلف دارن. نکته مهمی که اینجا هست، اگر روی عکس دقت کنید، بیریش و بولیش که نوشته، بیریش میشه کندل های نزولی یا بیریش همون منظور خرسیه و بولیش گاویه، کندل هایی که سودی هستن. ما داخل بازار یه حالت خرسی و گاوی داریم که خرسی میشه بازار نزولی و رو به پایین و بازار بولیش یا گاوی میشه بازاری که به سمت بالاست، دست خریدار هاست. این قسمت چون قرمز و رو به پایینه به عنوان کندل بیریش معرفی کردن و این قسمت که سبز و رو به بالا به عنوان کندل بولیش و گاوی به شما معرفی میشه. نکته ای که اینجا حائز اهمیت اوپن و کلوزه. این کندل موقعی که باز شده این قیمت رو به ما نشون میده. کندل ها به ما قیمت رو نشون میدن. قیمت اینجا باز شده، کلوزش اینجا بوده. خب اما داستان این شادو، این دوم پایین و بالا چیه؟ این کندل از زمانی که اوپن شده، باز شده، تا زمانی که بیاد اینجا ببنده، هم تا این نوک رو دیده، یعنی هم تا اینجا رفته بالا، هم تا اینجا هم اومده پایین، ولی در نهایت کلوزش اینجا بوده. حالا کی کلوز میده؟ ما وقتی تایم فریم انتخاب میکنیم، مثلا میگیم تایم فریم 1 ساعته، یعنی این کندل با این شکل و سایز 1 ساعت زمان برده تا بسته شده و کلوز داده. ممکنه تا ثانیه آخر این بالا بوده باشه و لحظه آخر اینجا کلوز داده باشه. اما چیزی که برای ما مهمه اینه که از این پایین تا بالا رو دیده، اوپنش اینجا بوده و کلوزش هم اینجا بوده. خب همین مسائل رو برای حالت بولیش هم داریم، فرقی نمیکنه. این کندل بولیش اینجا باز شده، اینجا کلوز شده. حالا هر تایم فریمی که بوده فرقی نداره. برای ما این مهمه که از زمانی که این کندل باز شده، اوپنش اینجا بوده، تا اینجا که بیاد کلوز بده، همین بالا رو دیده، همین پایینه، یعنی قیمت از این پایین، نوک شادوی پایین تا نوک شادوی بالا حرکت کرده، ولی کلوزش در نهایت اینجا بوده. و این کندل اگر مربوط به تایم فریم 4 ساعته بود، یعنی یه دونه کندل 4 ساعت زمان برده تا بسته شده. اگر 1 دقیقه بود، یعنی 1 دقیقه زمان برده تا این کندل به این شکل بسته شده. این داستان تایم فریم به ما میگه که کی بسته میشه، کی باز میشه و ما میتونیم اینو چک کنیم. انواع کندل ها رو بخوایم ببینیم، باید بریم روی 4 شکل‌های مختلف رو بهتون نشون بدم، اما چند نمونهش رو اینجا دارید میبینید. کندلی که خیلی پره، یعنی شادو هیچی نداره، خب قدرت بیشتری داره. این سبز رو به بالاست، یعنی قدرت خریدارا بیشتر بوده. این قسمت یکم شادو داره، خب یکم قدرتش کمتره، ولی باز هم دست خریدار هاست. اینجا تقریبا نصفه، باز هم قدرت دست خریدار هاست ولی کمه. اینجا حالت وسطه، با این حال که سبز وسطه، قدرت نه دست خریداره نه دست فروشنده، یک کوچولو شاید به سمت خریدارها باشه. و این کندلی که میبینید کاملا وسط، اصلا بدنه نداره و یک دم بلندم داره، اینم حالت متوسطه، یعنی نه قدرت دست خریدار هاست نه دست فروشنده. دقیقا هر چیزی که این طرف گفتیم برعکسش اینور برای فروشنده هاست.
یعنی این قرمزی که میبینید بدون دم و شادو قدرتش بسیار زیاده و دست فروشنده هاست قدرت. اینجا باز هم دست فروشنده هاست اما یکم از زورشون کم شده و اینجا مجدد دست فروشنده ها بوده و مقدار زیادی از قدرت و زورشون کم شده اما باز هم قدرت دست فروشنده است و اینجا اومده وسط و همون حالتی که بهتون گفتم 50-50 به همون شکل شده. و این چند نمونه از کندل ها هست. بریم روی چارت با هم دیگه بررسی کنیم انواع اقسام کندل ها رو ببینیم. خب همونطور که داخل تصویر میبینید ما شکل های مختلف کندل ها رو داریم، اما چند تا از کندل ها هستن که برای ما خیلی مهمن، مثل کندل چکش. اینجا رو دقت کنید، اینجا ما یه کندل داریم، این کندل سفید، من فلش هم بزنم که بهتر مشخص باشه. کندل سفید که اینجا میبینید، من الان سفید کردم، در واقع کندل سعودی و نزولیش رو کاری نداریم، شکلش رو ببینید، به این میگیم کندل چکش. کندل چکش کندل خیلی مهمیه. وقتی که ما روی حمایت مقاومت های خیلی مهم باشیم، همچین کندل هایی نشانه هایی برای ضعف روند و برگشت روند هستن. من در حالت اینجوری هم براتون ترسیم کنم بهتر متوجه بشید. کندل چکش یک همچین چیزی، همونجور که داخل تصویرم میبینید. این میتونه همین شکلی باشه، هم میتونه برعکس باشه. در هر دو حالت این کندل چکشه. یک کندل دیگه داریم به عنوان کندل صلیب که بدنش به این صورته، یکم دم از بالا داره و یک دم بلند رو به پایین. خب به این کندل ما میگیم صلیب. الان صلیب هم بهتون نشون بدم. این هم یک نمونه کندل صلیب، این سفید که اینجا میبینیم کندل صلیبه، یا این کندل قرمز اینجا کندل صلیبه. تا اینجا دو نمونه از کندل ها رو با هم دیگه دیدیم و متوجه شدیم که به چه صورته. یه کندل هم داریم که مثل فرفره میمونه، اصلا قدرت نه دست خریدار نه فروشنده، وسطه، صلیب نیست، ببینید قشنگ وسطه، حالت به علاوه است. این هم یک مدل دیگه از کندل های ما هستن که اینجا این نمونه رو داریم میبینیم. این کندلی که سفید اینجا، این کندل تقریبا همون کندلی که براتون ترسیم کردم. و کندل های فول بادی مثل این کندل سفید، مثل اینا که دم خیلی خیلی کوچیکی دارن. این کندل ها بسیار بسیار کندل های خوب و پرقدرتی هستن و برای ما اهمیت دارن. کندل های فول بادی به این صورت هستن، براتون ترسیمش کنم. هیچ دمی ندارن یا اینکه دمشون خیلی کوچیکه، بسیار بسیار دم کوچیکی دارن. به اینا میگن کندل های فول بادی. سایز بزرگتری دارن، کامل هستن. و بریم سراغ کندل بعدی که خیلی مهمه، کندل های ماریبوزو یا ماروبوزو. حالا اصطلاحات به شکل‌های مختلف تلفظ میکنن، اگر اشتباه میگم عذرخواهی میکنم. مثل این کندل ببینید چه سایز بزرگی داره. کندل های ماریبوزو سایز بزرگی دارن، یعنی قشنگ داخل چارت متوجه میشید که این کندل ها کندل ماریبوزو هستن. مثل این کندل ها، مثل این کندل ها. البته بهتره که مثل اینجا شادو نداشته باشن. من اگر نمونه بهتری ببینم بهتون میگم. و یک نکته بسیار بسیار مهم، چارتتون رو از حالت استاندارد خارج نکنید. به عنوان مثال اگر حالت استاندارد اینه، نیاید اینو به این صورت کنید. اگر بیاین اینو اینجوری بکشید، خب کندل های عادی هم براتون سایزش متغیر میشه و اشتباه تشخیص میدید. ببینید اشتباهه، چارت رو به این صورت نبینید یا به این صورت خیلی عجیب غریب و بزرگ نبینید. این حالت اشتباهه بچه‌ها، این حالت کاملا اشتباهه. باید یه دونه ریست چارت بزنید، در حالت عادی ببینید. خب من الان چند تا کندل براتون علامت میزنم که به خوبی متوجه این داستان کندل ها بشید. به عنوان مثال این کندل فول بادیه، اینجا کندل چکش داریم، همونجوری که این کندل وسط قرمزی چکشه. اینجا یه چکش دیگه داریم، چکش برعکسه. و یه کندل دیگه داریم که شبیه چکشه که بهش میگیم مرد به دار آویخته و تفاوتی که با چکش داره
اینه که دم خیلی بلندی داره. این اگر کندل چکش باشه، مرد به دار آویخته به این صورت. یعنی دم خیلی بلندتری داره. کندل چکش و کندل مرد به دار آویخته کندل های برگشتی هستن، یعنی به ما نشانه هایی رو میدن که قرار روند تغییر کنه یا ضعف روند داریم و به خاطر همین خیلی برای ما اهمیت دارن. این قسمت که کندل فول بادی داریم، قبلش یه دونه کندل حالت فرفره داریم و یه دونه هم سفیده که به حالت تقریبا بین مرد به دار آویخته و صلیبه، ولی من اینو بیشتر صلیب میبینم تا اینکه مرد به دار آویخته باشه. حالا نکته بسیار مهمی که میخوام بهتون بگم، دقت کنید تایم فریممون دیلی هست، ارز BNB تایم فریم دیلی. من عذرخواهی میکنم داخل کلیپ مربوط به تریدینگ ویو چارت BNB بودیم، به اشتباه گفتم چارت BTC هستیم، چارت BNB بود داشتم براتون توضیح میدادم. اینجا رو دقت کنید تایم فریم دیلیه، یعنی هر کدوم از این کندل ها با هر شکلی و هر سایزی هر کدومش یک روز طول کشیده تا بسته شده، کلوزش یک روز طول کشیده. 24 تا کندل یک ساعته زمان برده، 24 تا کندل یک ساعته تا این یه دونه کندل روزانه بسته شده. میخوام بهتون نشون بدم، یعنی این 3 تا کندلی که سایزش خیلی کوچیکه و کم جونه با این کندلی که به این بزرگیه هر کدومش یک روز طول کشیده تا بسته شده. الان آخرین کندلی که ما داریم اینجاست، لایو بازار اینجاییم، این آخرین کندل ماست. این قسمت سمت راست نوشته 3 ساعت و 19 دقیقه و 3 ثانیه دیگه، قیمتش هم که روی 240 ممیز 6 دلاره. یعنی چی بچه ها؟ اینجا به ما نشون میده که 3 ساعت و 18 دقیقه دیگه این کندل کلوز میده. اگر خواستیم بفهمین کندلتون کی بسته میشه، این سمت راست نوشته. الان تایم فریم روزانه هستیم، 3 ساعت و 18 دقیقه دیگه کندل روزانه من بسته میشه. اگر من اینو بذارم روی تایم فریم 30 دقیقه چی میشه؟ میایم داخل تایم فریم 30 دقیقه، آخرین کندل اینه که الان حالت شادو شد، میبینید این آخرین کندله، نوشته 18 دقیقه و 23 ثانیه دیگه بسته میشه. خب و همینجور داره بازی میکنه، میبینید این کلوزش خیلی مهمه که کجا بسته شه، چطوری باشه. من اگر برم داخل تایم فریم 1 دقیقه خیلی بهترین نوسان ها رو متوجه میشید که البته الان چارت خیلی زشتی هم داریم، اما بذارید یه دونه چارت بهتر بیارم. میبینید کندل ها رو الان خیلی جالب نیست وضعیت این چارت. مثلا این چارت رو ببینید تایم فریم 1 دقیقه هستیم، یعنی این کندل آخری که داریم میبینید 46 ثانیه 45 ثانیه دیگه بسته میشه. این کندل این میتونه بالا باشه پایین باشه، هر چیزی ممکنه و ما از اینجا میتونیم چکش کنیم. تایم فریم 5 دقیقه قرار میدیم، این کندل قرمز تایم فریم 5 دقیقه است، 2 دقیقه و 27 ثانیه دیگه بسته میشه. خب و هر تایم فریم کندل خودشو داره، چارت خودشو داره و اینجا هم نکته جالب اینه که هر کدوم از این کندل ها با هر سایزی و هر شکلی 5 دقیقه طول کشیده تا بسته شدن و این شکل رو به دست آوردن، چون تایم فریممون 5 دقیقه است. پس تایم فریم ارتباط مستقیمی با بسته شدن کندلا داره. به عنوان مثال این کندل ها با این سایزها و شکل های متفاوت و این کندل بزرگ، همه اینا در یک زمان مشخص بسته شدن، یعنی این به این بزرگی 1 روز طول کشیده تا بسته شده. این کندل های کوچیک هم هر کدومش 1 روز طول کشیده تا بسته شده، 24 ساعت زمان برده. و الان بخوایم بفهمیم این کندل آخر چند ساعت دیگه چند دقیقه دیگه بسته میشه، اینجا سمت راست برای ما نوشته 3 ساعت و 16 دقیقه و 20 ثانیه دیگه کلوز میده، بسته میشه و این ممکنه بالا ببنده، پایین ببنده، همینجا ببنده، به هر شکلی ممکنه بسته بشه. ممکنه تا ثانیه‌های آخر به همین شکل باشه ولی در مثلا 10 ثانیه آخر بیاد و بالا ببنده یا اینکه بیاد و پایین ببنده. هر چیزی ممکنه تا موقعی که کندلی کلوز نده، بسته نشه،
ما نمیتونیم بفهمیم چه شکلیه. پس تو این جلسه با کندل ها آشنا شدیم که به چه صورت هستن. مثلا این کندل رو ببینید، بدنش اینجاست، دومش پایینه. این کندل سفید فول بادیه، این کندل مثلا چکشه و اینجا حجم جالبی نداشتیم، خیلی کندل های جالبی نداشتیم. این کندل میتونه ماریبوزو باشه، کندل کامل و بزرگیه. این کندل نمیتونه مرد به دار آویخته باشه چون بدنه بزرگی داره. اگر بدنش تا اینجاها بود میتونست مرد به دار آویخته باشه. حالا این جلسه با کندل ها آشنا شدیم، فهمیدیم چطوری باز میشن، چجوری کلوز میدن، سایزاشون به چه صورته، چقدر طول میکشه تا کلوز بدن و بسته بشن با توجه اون تایم فریمی که داریم و شکل‌های مختلفشون رو آشنا شدیم. در جلسات بعدی بهتون توضیح میدم که چطوری باید از اینا استفاده کنیم و کجا کندل چکش به درد ما میخوره، کجا کندل ماریبوزو به درد ما میخوره، کجا از کندل صلیب باید استفاده کنیم. اصلا برامون مهمه آیا اینا الان به این صورت کمجون و کوچیک دارن حرکت میکنن یا نه. همه اینا رو با هم دیگه بررسی میکنیم و این جلسه صرفاً آشنایی با کندل بود که کندل اصلا چی هست و روی چارت ما داره چی کار میکنه و ما متوجه شدیم که این کندل ها همون قیمت های ما هستن که اوپن دارن، کجا باز میشن، کجا کلوز میدن و این شادوهاشون یعنی که تا این بالا رو دیدن ولی کلوزشون اینجا بوده. یه نکته آخرم بهتون بگم و بریم برای جلسه بعدی. شما اینجا رو دقت کنید، این کندل آخر اینجا قرمز بوده و بعدی سفیده که کندل سعودی من هست، رنگش سفیده. از کجا ما بفهمیم کندل سفید کجا اوپن داشته؟ ببینید کندل قبلی قرمزه و این یکی سفیده. یعنی چی؟ یعنی که این کندل کلوزش بالاتر از اینه. خب کندل قرمز رنگ که قبل از این قرار گرفته قطعا کلوزش اینجا بوده. چرا اینجا بوده؟ چون نسبت به کندل قبلیش قرمزه. کندل قبلی کندل نزولی بوده و اینم کندل نزولیه. پس این کلوزش اینجا بوده و اوپن بعدی از همینجا اتفاق افتاده که یه تیک پایین هم اومده خیلی ریز ولی از اینجا رفته بالا و کلوزش رو بالاتر داده. چون بالاتر از این کندل کلوز داده رنگش هم سفیده، رنگش سبزه، کندلش سعودیه. خیلی ساده بخوام بهتون بگم. پس اگر این کندل که الان لایو بازار هستیم رنگش سفیده چون در حال حاضر هنوز کلوز نداده، چون در حال حاضر قیمتش اینجاست، از کلوز این که پایین بوده بالاتره. اگر این که الان لایو بازار اینجا داره بازی میکنه بیاد پایین تر از این قسمت، اینجایی که کلوز کندل قبل بوده، بیاد مثلا اینجا یا اینجاها، رنگ کندلش تغییر میکنه و قرمز میشه. پس ایناست که تأثیر داره در رنگ کندل، کلوزاشون، اوپناشون، اینا رو همه رو باید ببینید و بررسی کنید چون با اینا خیلی کار داریم. همین کلوز و اوپنشون به ما خیلی سیگنال میدن برای معامله کردن و اینکه بفهمیم داخل بازار چه خبره.